سلام، من ناصرم. خیلی خوش اومدی به خانواده لذت خیاطی. میخوام در مورد زیرساخت و پروتز گذاری لباس ها توضیح بدم. فقط قبلش اینو بگم که این پست مبلغ 400,000 تومان جایزه داره. اگر میخوای این جایزه مال تو باشه حتما چنل رو ساب کن، لایک کن و کامنت بذار، چون از بین این افراد ما قرعه کشی میکنیم. حالا بریم برای آموزش. ناصر مقدم جو. یک حلقه نیمه گم شده در آموزش ها هستش که خیلی مبهم در موردش صحبت میشه. یعنی هم آموزش داده شده، همینم که اصلا چیز خاصی در موردش نگفتن، و اون زیر ساخت زدن به لباس هاست، مثل فنردوزی ها، مثل لایکوبی ها، مثل پروتز گذاری ها. خب میان خیلی جست و گریخته در موردش صحبت میکنن و اون بحث اصلیه هیچ وقت باز نشده که اصلا ما چرا داریم این کار رو انجام میدیم. میان به صورت خیلی موردی میگن مثلا لباس عروس باید 8 تا فنر جلوش بخوره، 8 تا فنر پشتش بخوره. یه نفر میگه باید ضربدری فنر بزنی، یکی میگه باید افقی، یکی میگه باید عمودی، و هر کسی هم میگه که این درسته ولا غیر. خب این که نمیشه. دلیلش مهمه. این که همه دارن درست انجام میدن، بله منم حرفی ندارم، ولی این که ما برای کی داریم لباس میدوزیم، چه اتفاقی قراره زیر اون لباس بیفته، اینا مهمن. چون اصلا پروتز گذاری و زیرساز زدن به لباس اصلا مختص به لباس عروس و لباس شب نیست. این نکته رو بگم، خیلی ها فکر میکنن مانتو کاپ نداره، در صورتی که مانتوها هم کاپ دارن. یکی از زیرساخت هایی که خیلی برای ما اهمیت داره، ما منظورم من و شماییه که حرفه‌ای داریم کار میکنیم، یعنی مانتو 100,000 تومانی نمیدوزیم. پس مواردی رو رعایت میکنیم که خیلی ها ازش اطلاع ندارن. زیرساختی که میخوام در موردش صحبت بکنم مربوط میشه به سرشانه و حلقه آستین. دقیقاً این قسمت‌های دیگه لباس هم شامل زیرساخت میشن. یعنی ما میایم یه جورایی فونداسیون کار رو محکم میکنیم که به یک سری اهداف برسیم. حالا این اهداف چیه؟ این آموزش اول بهتون بگم که 2 قسمتیه. الان قسمت اولش رو دارید میبینید، قسمت دومش رو باید همراه من باشید که در برنامه بعد بهتون توضیح میدم. مشکلی که معمولاً خیاط ها دارن اینه که آستیناشون درست نمیشینه. در قسمت تاج آستین لیور دارن، اینجاها چین دارن، کشیدگی دارن، کلن شکل نیست، سکه‌دار در نمیاد. با خاطر همین همش فکر میکنن طبق معمول که الگوهاشون ایراد داره، هی میرن مولر پیشرفته یاد میگیرن، مولر آسان، مولر نمیدونم اصلاح شده، مولر در گرلاوین. آخرم مشکلشون حل نمیشه. چرا؟ چون اصلا مشکل توی الگو نیست، توی دوخته، توی اتوکاریه. خب دیگه واقعیتی که باید بپذیریم دیگه. متاسفانه اونایی که نازک دوزه شرکت کردن به این حرف من واقفن، میدونن من چی میگم. آموزش خیلی ساده میخوام بهت بدم که برای همیشه مشکل این چین خوردگی و بد وایسادن تاج آستینت حل بکنی. 1 لا آستر رویال برش میزنی به پهنای مثلا حدوداً 4 سانت. بعد میای روش لایه کاغذی میچسبونی. 1 2 3 4 5 تا 10 لا هم میتونی لایه تو بچسبونی. هرچی تعداد لایات بیشتر باشه، ضخامت این فیتل فنری و شدت ارتجاعیش بیشتر میشه. نگاه کن الان من به این 4 لایه چسبوندم. هرچی پارچه نازکتر، تعداد لایه‌ها کمتر، پس مقدار ضخامتش کامل دست خودته. اینو میچسبونی، یه اینجوری تا میکنی، وسط اتو میزنی قشنگ تاش بیفته. بعد میاری زیر چرخ، یه دوخت نیم سانتی به این لبه میزنی.
حتما باید نیم سانت باشه. دو میلیمتر از دوختت میای داخل‌تر و اضافه رو قیچی میکنی. یعنی نهایتاً شما یه فتیل فنری 7 الی 8 میلیمتری نیاز داری، نه بیشتر. چرا؟ چون درزی که تو حلقه آستینت گرفتی 1 سانتی بوده. اگر بیشتر از 1 سانت داری درز میگیری، باز یک موردی که شما حتما باید اصلاحش بکنید. دقت کن الان ببین، میبینی فنریت داره. این دقیقاً 7 الی 8 میله. حالا من اینو چیکار میکنم؟ میارم داخل آستین، از کجا تا کجا؟ از کارور پیش تا کارور پشت اندازه میزنم. اضافه رو قیچی میکنم. من ادامه رو با نخ سفید بدوزم که شماها ببینید. وسط این فتیل فنری میفته روی درز سرشانه، الباقیش بین پیش و پشت تقسیم میشه و یه دوخت بهش میخوره. این فتیل فنری باید حدوداً 1 میلیمتر با درز حلقه آستینتون فاصله داشته باشه. یعنی نباید از درز حلقه آستینتون به داخل برید. حالا برای اینکه تمیزتر کار بکنید، قبل از اینکه فتیل فنری رو اینجا بدوزید، اون لبه‌ای که قیچی کرده بودید رو میتونید سردوز بزنید. حتما اینو تست کنید، امتحان کنید و نتیجه رو ببین و حتما نتیجه رو برای من بنویس. بگو که چه تأثیری توی کیفیت کارت داشته. ببین یه تکنیک خیلی ساده، خب ولی وقتی برش میگردونم دیگه نیاز نیست که من سرشانه پری داشته باشم یا مشتری من که بخواد اینجا رو پر بکنه و این خوشگل بشه. حتی اگه دست من زیرش نباشه هم نگاه کن، الان دست من زیرش نیست، چقدر خوشگل وایساده. انجام دادن این کار 2 تا مشکل رو حل میکنه. خیلی دقت کن. یکیش اون تمیزی تاج آستینته که علاوه دوخت و اینا کار سکه دار میشه. دوم این که یک سری از مشکلات ایراد تنخوری رو حل میکنه. منظورم ایراد اندامی نیست، ایراد تنخوریه. حالا منظورم چیه؟ مثلا افرادی که یکتی هن. یکتی یعنی چی؟ یعنی یه شونه پایین یه شونه بالا. حالا خیلی این اتفاق میفته مخصوصا تو خانوم ها. چرا؟ چون خانوم ها عادت دارن کیفشون رو یه طرف میندازن. برای اینکه بتونن کیفشون رو نگه دارن هی شونه هاشون رو میدن بالا یا اینجوری راه میرن. به خاطر همین به مرور زمان و در دراز مدت باعث میشه که یه شونهشون یه ذره بره بالاتر وایسه و به اصطلاح میگن یکتی شده. حالا همین فرایند باعث میشه اگر خیلی شدتش بیشتر باشه میاد تو حتی ارتفاع سینه، مقدار لقیای کف حلقه هم تاثیر میذاره. حالا ما چطوری این مشکل رو حل میکنیم؟ این زیر ساخت و این زیر ساخت زدن برای آستین ادامه داره. یعنی چی؟ یعنی من میخوام تو مرحله بعد پروتز گذاری سرشانه رو بگم که شما بتونی اون مشکل رو هم حل بکنی. پس همچنان همراه من باش. لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. آمادم یادش رفت بگه. عجبا.